امروز دوشنبه است. آج دوشنبه ہے. امروز دوشنبه است. آج دوشنبه ہے. امروز دوشنبه است. آج دوشنبه ہے. امروز پنجشنبه است. آج جمعرات ہے. امروز پنجشنبه است. آج جمعرات ہے. امروز پنجشنبه است. آج جمعرات ہے. امروز چهارشنبه است. آج بدھ ہے. امروز چهارشنبه است. آج بدھ ہے. امروز سهشنبه است. آج منگل ہے. امروز سهشنبه است. آج منگل ہے. امروز سهشنبه است. آج منگل ہے. امروز جمعه است. آج جمعه ہے. امروز جمعه است. آج جمعه ہے. امروز جمعه است. آج جمعه ہے. امروز شنبه است. آج سنیچر ہے. امروز شنبه است. آج سنیچر ہے. امروز شنبه است. آج سنیچر ہے. امروز یکشنبه است. آج اتوار ہے. امروز یکشنبه است. آج اتوار ہے. امروز من خیلی بند هستم. آج میں بہت مصروف ہوں. امروز من خیلی بند هستم. آج میں بہت مصروف ہوں. امروز من خیلی بند هستم. آج میں بہت مصروف ہوں. شما امروز چی کار کردید؟ آج آپ نے کیا کام کیا؟ شما امروز چی کار کردید؟ آج آپ نے کیا کام کیا؟ شما امروز چی کار کردید؟ آج آپ نے کیا کام کیا؟ فردا چهارشنبه است. کل بدھ ہے. فردا چهارشنبه است. کل بدھ ہے. فردا چهارشنبه است. کل بدھ ہے.